درود بی‌پایان به ایران، درود بی‌پایان به همه شما دوستان عزیزی که بیننده این برنامه هستین. در خدمت پدر هنر گرامی هستم با مجموعه تازه‌ای به نام کوروشنامه. این دومین بخش از کوروشنامه هستش که با پدر هنر پی میگیریم. بریم پیش پدر هنر جان. درود بر شما. با درود و آفرین به روان و فروهر کوروش بزرگ، ابر شهریاری که در پرتو خرد و اندیشه و گفتار و کردار نیک خود برگ درخشانی در کارنامه آدمی در روی زمین گشود. با درود و آفرین به روان و فروهر همه رزمندگان و جوانمردان و جوانزنان ایرانی که در سپاه کوروش در آرایش جهان کوشیدند و بس بسیارانشان در این راه پرسنگلاخ جان باختند. کوروش دانش آموخته دبستان مهر و پرورش یافته در پرتو اندیشه های زرتشت، او جایگاه ورجاوند خود در پایگاه فرمانروایی را می شناخت. کوروش می دانست که برای ماندگاری جاودانه می بایست کاخ شهریاری خود را در دلهای گوشتی مردم بسازد، نه با سنگ و آهن و چوب در گذرگاه باد. در سایه‌سار چنین بینش و منشی بود که میگوید به من آموختند کشتن آدمی کشتن مزداست، کشتن زیستمندان کشتن زندگی است. کوروشم من، ساقی گندمی در گندمزار شما، آوایی در گلوی مردم ایران زمین، پادشاهی در میان شما که پادشاه این گیتی اید، روییده از خاکم و سیماسای خاک. ماه را بچینم و بر خوابگاه شما بگذارم، نیرومندی آبکوه ها را برگیرم و در سپرهای شما بهرم، نیرومندی ورزاها را برگیرم و در بازوان شما بنهم، سپیدی سپید دمان را برگیرم و بر دندانهای شما بنشانم، رخشه های خورشید را برگیرم و بر شمشیرهای شما بدرخشانم، خنکای برف ها را برگیرم و در آبدان شما بنهم، آبخوشه های باران را بر کشتزار شما بچرخانم. اهورامزدا را می ستایم که مرا در سایه شهریور آن شهریار به شکوه پرورید تا نوازش دهنده دستان شما باشم که گندم می پرورید، که بر آب و رود فرمان می رانید، که درخت و گیاه بر می نشانید، که گوهر از خاک بر می کشید، که آهن را و سنگ را آب می کنید. ای کاش انگرمینو به اندازه دستان شما روشنی افزا بود و زندگی آرام. دریغا که انگرمینو در پی یورش تازیان بیابانگردی بی فرهنگ دستان روشنی افزا و زندگی آرای ما ایرانیان را به خون فرزندانمان آلود و کاخ ورجاوند بنیاد فرهنگمان را با سیاهی اندیشه های تباه اسلام و مسلمانی در سیاهچالی تیر روزگاری نشاند. در نشست پیشین با اندوه بسیار گفتم که شوربختانه از نوشته های نیاکان ما یادگار ارزشمندی از کوروش بزرگ بر جای نمانده است. پس ناگزیر باید به نوشته ها و گزارش های بیگانگان روی بیاوریم و از لابلای نوشته های آنها تا اندازه‌ای با فر و شکوه و بالای بلند این بزرگمرد تاریخ جهان آشنا بشویم. چنانچه می‌دانیم در پی یورش تازیان مسلمان همه نامه ها و نامه سراهای ایرانی دستخوش آب و آتش شدند و دسترنج صدها سال کار و کوشش و پژوهش نیاکان فرمند ما همه در کام دیو خشم خونین درفش مسلمانان از میان رفتند. سرزمینی که روزگاری شب چراغ روزگاران بود، سرزمینی که روزگاری
نیایشسو یا قبلگاه دانشمندان بزرگ جهان بود، در پی زشتکاری های داعشی ها و حماسی های مسلمان آنچنان از داده های دانش تهی گشت که فردوسی بزرگ تنها 300 سال پس از چیرگی اسلام بر ایران نه تنها نیاکان هخامنشی خود را نمی شناسد، از اشکانیان هم که پس از سلوکیان بیش از 400 سال بر سر کار بودند چیزی نمی داند. خودش می گوید چو کوتاه شد شاخ و هم بیخشان، نگوید جهاندار تاریخشان، که از ایشان جز از نام نشنیدم، نه در نامه خسروان دیدم. تنها یک نام شنیدم از اشکانیان. هخامنشیان جای خود دارند و مادها و دیگران و پیشینیان آنها جای خود. فردوسی این بزرگ مرد تاریخ اندیشه که می رود سرود سربلندی ملت ایران را بسراید، اشکانیان را نمی شناسد. کوروش را از کجا بشناسد؟ چرا؟ چه شد که سخنسرای توانایی، آدم دانش آموخته و فرهیخته ای مانند فردوسی نیاکان خود را نمی شناسد؟ چند سال پیش یک جوان ایرانی به نام حامد زمانی که رنگ و بوی بسیجی بودنش جان آزادگان را می آزرد، برای نشان دادن نادرستی آنچه که درباره کوروش گفته‌اند در شاهراهای اینترنتی پرسشی را با همتایان خردباخته خود در میان گذاشت که اگر کوروش وجود داشته چرا در اشعار فردوسی هیچ اشاره‌ای به او نشده است. در همان سال گمان میکنم نزدیک به 7 سال پیش در چند رشته گفتارهای پیاپی پاسخ او را دادم. شاید در 8 یا 9 یا 10 برنامه پشت سر یکدیگر. دانشپژوهان جوان می توانند این رشته گفتارها را در یوتیوب زیر نام چرا نام کوروش در شاهنامه نیست، عمر آبرامیان چرا نام کوروش در شاهنامه نیست پیدا کنند و بشنوند. در اینجا به کرانه دیگری از پاسخ به این پرسش و اینکه چرا با ایرانیان با کوروش بزرگ و دیگر نیاکان ورجاوند بیگانه مانده ایم نگاه خواهیم کرد. چه شد که ما کوروش رو نمیشناسیم؟ چرا پیش از روی کار آمدن رضاشاه بزرگ تا آن زمان یک ایرانی پیدا نمی کنید که نام خودش یا نام پدرش یا نام پدر بزرگش کوروش بوده باشه؟ زندگیات عبدالحسین زرینکو در 2 قرن سکوت می نویسد آنچه از تأمل در تاریخ برمی آید این است که عربان یعنی مسلمانان، اینجا تعارف می کند، می گوید عربان، من می گویم مسلمانان، هم از آغاز حال شاید برای آنکه از آسیب زبان ایرانیان یعنی زبان پارسی در امان بمانند و آن را چون حربه تیزی در دست مغلوبان خیش نبینند، بر صدد برآمدند که زبانها و لهجه‌های رایج در ایران را از میان ببرند. آخر این بیم هم بود که همین زبانها خلقی را بر آنها بشوراند و ملک و حکومت را در بلاد دور افتاده ایران به خطر اندازد. به همین سبب هر جا که در شهرهای ایران به خط و زبان و کتاب و کتابخانه برخوردند با آنها سخت به مخالفت برخاستند. نوشتند که وقتی قتیبه ابن مسلم بار دوم به خوارزم رفت و آن را بازگشود، هر کس را که خط خوارزمی می نوشت و از تاریخ و علوم و اخبار آگاهی داشت از دم تیغ بیدریق در امان نمی گذاشت و هیربدان قوم را یکسر هلاک نمود و کتابهایشان همه بسوزانید و تباه کرد تا آنکه مردم رفته رفته امی ماندند، یعنی بی سواد ماندند و از خط و کتاب بی بهره گشتند و اخبار آنها یعنی تاریخ آنها
فراموش شد و از میان برفت. اکنون دانستید که چرا نام کوروش در شاهنامه نیست. باز می نویسد بدین گونه شک نیست که در هجوم تازیان بسیاری از کتابها و کتابخانه‌های ایران دستخوش آسیب فنا گشته است. این دعوی را از تاریخ‌ها میتوان حجت آورد و قرائن بسیار نیز از خارج آن را تایید می‌کند. با این همه بعضی از اهل تحقیق مانند این آخوندها در این باب تردید دارند، یعنی میخواهند بگویند که نه، هیچ یورشی نشده است، همان گونه که علی لاریجانی را برای شما خواندم در بخش شاهنامه شناسی که علی لاریجانی هنگامی که سرپرست صدا به سیمای جمهوری اسلامی بود، دانشجویان ایرانی گفت که ایرانیان پیش از اسلام مردمی وحشی و در کل بیسواد بودند و خود نیز میخواستند که بیسواد باشند. این اسلام بود که فرهنگ و تمدن به ایران آورد. این کوششی است که مسلمانان و اسلامگرایان میکوشند که ایران پیش از اسلام رو نادیده بگیرند. این تردید چه لازم است؟ برای عرب که جز با کلام الله هیچ سخن را قدر نمیدانست، کتاب‌هایی که از آن مجوس بود، یعنی از آن ایرانیان بود، و البته نزد وی دست کم مایه زلال بود، چه فایده داشت که به حفظ آنها عنایت کند؟ در آیین مسلمانان آن روزگار باز تعارف می‌کند، میگوید مسلمانان آن روزگار، بایست میگفت در آیین مسلمانان آن روزگار و این روزگار ندارد. اسلام و مسلمانی با دانش در ستیز دارد، در ستیز است، ولی ما در گرامی داشت این مرد بزرگ همون را میخوانیم. میگوید در آیین مسلمانان آن روزگار آشنایی با خط و کتابت بسیار نادر بود و پیداست که چون این قومی تا چه حد میتوانست به کتاب و کتابخانه علاقه داشته باشد. یعنی یک زن و مرد مسلمان با کتاب بیگانه است، کتاب را دوست نمی‌دارد. اگر هم بخواهد کتاب بخواند یا قرآن می‌خواند یا کتاب‌های دیگری در پیرامون قرآن. تمام شواهد نشان می‌دهند که عرب از کتاب‌هایی نظیر آنچه امروز از ادب پهلوی باقی مانده است فایده ای نمی‌برده است. در این صورت جای شک نیست که در آن گونه کتاب‌ها به دیده حرمت و تکریم نمی‌دیده است، یعنی ارجی به اون کتاب‌ها نمی‌نهاده است. نام بسیاری از کتاب‌های عهد ساسانی در کتاب‌ها مانده است. امروز هم نام بسیاری از کتاب‌ها را داریم ولی خود کتاب را نداریم که نام و نشانی از آنها باقی نیست. حتی ترجمه های آنها نیز که در اوایل عهد عباسی شده است از میان رفته است. پیداست که محیط مسلمانی برای وجود و بقای چنین کتاب ها مناسب نبوده است و سبب نابودی آن کتاب ها نیز همین است. همین یعنی چه؟ محیط مسلمانی. در محیط مسلمانی تنها بوزینگان بالا رونده زاده می شوند. در محیط مسلمانی کرمها مانند این آتش به اختیارها، این لباس شخصی ها، این بسیجی هایی که کودکان ایرانی را میکشند، جوانان ایرانی را کور میکنند زاده می شوند. محیط مسلمانی چون این کرمهای لجنخوار پرورش میده مانند این آخوندها. ابن خلدون در رویه 285 مقدمه چاپ مصر می نویسد وقتی سعد ابی وقاص بر مدائن دست یافت در آنجا کتاب‌های بسیار دید ولی نمیگوید چه اندازه. 292 تالار بزرگ پر از کتاب، 292 تالار پر از نوشته های دانشی. سعد ابی وقاص در آنجا کتاب‌های بسیار دید. نامه به عمر ابن خطاب نوشت
و در باب این کتاب ها دستوری خواست. عمر در پاسخ نوشت که آن همه را به آب افکن که اگر آنچه در این کتاب ها راهنمایی است، الله برای ما قرآن را فرستاده است که از آنها راهنماینده تر است. اگر در آن کتاب ها جز مایه گمراهی نیست، الله ما را از شر آنها در امان داشته است. ببینید، شر کتاب شر است. و هم را چه کسی میگوید؟ دومین خلیفه جهان اسلام، عمر ابن خطاب، کتاب را یک باشنده شرور میداند. میگوید که الله ما را از شر این کتاب ها در امان داشته است. از این سبب آن همه کتاب ها را در آب یا در آتش افکندند و از میان بردند. همینجا بگویم که در مصر 4000 گرمابه بود. 4000 گرمابه. به فرمان مسلمانان به درازای 6 ماه این 4000 گرمابه با سوزاندن نوشتارهای دانشی که مردم مصر گرم شدن. 6 ماه 4000 گرمابه. و این تون حمام یا این آتشکده حمام با چه آب را گرم میکرد؟ با آتش سوزاندن کتاب در مصر. چنین شد که مردمی مانند مردم مصر با اون تمدن، با اون آیین‌های بسیار بسیار با شکوه که داشتن پیش از اسلام، دچار چنین سرنوشتی شدن که امروز شده است خانه اخوان المسلمین. دکتر علی میرفتروس در ملاحظاتی در تاریخ ایران می‌نویسد در عرصه فلسفه و علوم نیز ایران قبل از حمله اعراب از مراکز مهم فرهنگ و تمدن جهانی به شمار می‌رفت. در این دوره دانش طب، ریاضیات، نجوم، فلسفه و هنر موسیقی رواج داشت. بسته شدن مدرسه آتن و مهاجرت عده‌ای از فلاسفه یونان به ایران، به ویژه ترجمه آثار و فلاسفه و دانشمندان یونانی به پهلوی، باعث غنای فرهنگی و علمی جامعه شده بود. دانشگاه گندیشاپور یکی از مراکز علمی آن زمان بود که به خاطر تجمع معروفترین و بزرگترین فرزانگان، پزشکان و دانشمندان ایرانی و خارجی دارای اهمیت علمی بسیار بود. در این دوران قبایل عرب از فرهنگ نازلی برخوردار بود و به خط و کتابت و علم و دانش آشنایی نداشتند. شرایط سخت اقتصادی و علاقه اعراب به زندگی قبیله‌ای فرصتی برای رشد و پرورش اندیشه ها باقی نمی‌گذاشت. بعد از اسلام نیز نوعی ممنوعیت و تعصب مذهبی باعث شد تا اعراب مسلمان هیچ چیز به جز قرآن را لایق خواندن ندانند. قرآن ناسخ همه کتب و اسلام ناسخ همه ادیان و اندیشه هاست و هیچ دانشی از خشک و تر نیست که در قرآن نباشد. این اندیشه باعث شد تا اعراب مسلمان به آثار علمی و ذخایر فرهنگی سایر ملت‌ها به دیده حقارت و دشمنی بنگرند، همون کاری که هنوز هم میکنند. این همه دشمنی با جهان آزاد تنها در همین راستاست. با چنین خصلت قبیله‌ای و احساس و اندیشه‌ای بود که اعراب مسلمان پس از حمله و اشغال کشورهای متمدن مانند ایران و مصر بیدرنگ به نابود کردن ذخایر علمی و فرهنگی ملل مغلوب پرداختند، آنچنان که در حمله به مصر کتابخانه ها را به آتش کشیدند و محصول تمدن و فرهنگ چند هزار سالی این ملت باستانی را به تون حمام ها افکندند، به طوری که در اینجا گزارش شده است مدت 6 ماه حمام های مصری از سوختن این کتاب ها گرم شد.
یاقوت سیاح عرب تعداد حمام‌های مصر در این زمان را 4000 ذکر کرده است که میتوان از این رقم به کثرت کتاب‌های سوخته شده پی برد. در حمله به ایران نیز اعراب و مسلمان از همین سیاست آتش استفاده کردند، به طوری که کتابخانه‌های ری و گندیشاپور را به آتش کشیدند، زیرا عمر نیز معتقد بود که با وجود قرآن مسلمین را به هیچ کتاب دیگری احتیاج نیست. همیهنانم به باور من همین چند نمونه بس که بدانیم چرا تا پیش از روی کار آمدن رضا شاه بزرگ هیچ ایرانی نام کوروش نداشت. همه ایرانیان از زن و مرد نامهای همان کسانی را بر خود داشتند که در پذیراندن اسلام بر نیاکانشان آسیاب‌های خون به راه انداختند و همه نوشتارهای دانشی کشان را به آب و آتش افکندند. پیش از روی کار آمدن رضا شاه بزرگ ایرانیان از نامیدن فرزندان خود با نامهای ایرانی مانند هوشنگ، کیومرث، آریوبرزن، بابک، سیاوش، افشین، کوروش، داریوش، خشایار، یوتاب، گردآفرید، گردیه، همای، سیندخت، رودابه و جز اینها شرم داشتند، ولی از گذاشتن نامهایی مانند تیمور، چنگیز، هلاکو، مسلم، غلام حسن، غلام حسین، غلام علی، رقیه، سکینه و جز اینها بر فرزندان خود شرم نداشتند. در چنین آشفته بازاری بی فرهنگی و دشمن ستایی با خود زنی بود که نام کوروش از دید ما پنهان بود. ما با کوروش بیگانه ماند. آنچه که در ایران و در بابل از کوروش بزرگ بر جای مانده سنگ نوشته ها و گل نوشته هایی زیر هستند. یک به یک نگاه کنید. یک، گزاره‌ای به 3 زبان به 3 دبیره پارسی باستان، ایلامی و بابلی از زبان کوروش بزرگ بر پیشانی سنگنگاری او در پاسارگاد که میگوید آدم کوروش شیثیا هخامنشیا، منم کوروش پادشاه هخامنشی. همین، منم کوروش پادشاه هخامنشی. 2، سنگ نوشته شاهنشاه داریوش بزرگ در بیستون که در آن از کمبوجیه و بردیا به نام پسران کوروش نام برده است. سخن دیگری در میان نیست. 3، گل نوشته ای که بابلیان درباره پیروزی مهرآمیز کوروش بر بابل نوشتند. دست کم باید سپاسگزار مردم بابل باشیم. 4، گل نوشته ای که از نبونید پادشاه بابل 1 سال پیش از گشودن بابل به دست کوروش بر جای مانده و در آن از کوروش به نیکی یاد شده است. 5، گل نوشته های دیگری که در بابل به دست آمدند که بیشتر در پیوند با کارهای اداری و کشورداری هستند. آنچه که ما از کوروش بزرگ می‌دانیم از راه نوشتارهای هرودوت، زنفون و کتسیاس است. افزون بر اینها کسان دیگری مانند دیودور سیسیلی، افلاطون، آشیل، پلوتارک، کرنلیوس، تاسیتوس، کارنامه‌نویس رومی، جوستین، هگل، ماکیاولی، ویلدوراند، هیرشمند و چند تن دیگر از بزرگان اروپا و آمریکا هستند که از کوروش نام بردند و کناک شاهانه او را ستودند. در میان کارنامه‌نویسان ایرانی پسا اسلام کسانی از کوروش یاد و نامی به میان آوردند، ولی در اون مایه سخن و شیوه یادکرد آنها به اندازه‌ای دلاشوب است که نشان می‌دهد کمترین شناختی از کوروش و کارنامه درخشان او نداشتند. ای کاش نمی‌نوشتند این کارنامه نویسان مسلمان، تاریخ نویسان مسلمان. ای کاش که خفی می شدند
و دست به خامه نمی بردن. چند نمونه است این گونه یادکردهای بیمایه از سوی کارنامه نویسان مسلمان در ایران پس از اسلام نگاه میکنیم تا ژرفای اندوهبار بیگانگی ایرانیان نسبت به کارنامه درخشان نیاکان برجاوند خود را بشناسیم. بدانیم بلایی که بر سر ما می آید امروز از کجاست. مسعودی در رویه 219 از برج الذهب می نویسد: پس از فریدون پسر اسقبان پسر جمشید ملک 7 اقلیم یافت، یعنی بر 7 کشور پادشاهی یافت و بیورسب را بگرفت، یعنی همون ضحاک، و چنان که گفته شده در کوه دماوند به بند کرد. پایتخت فریدون بابل بود و این اقلیم را به نام یکی از دهکده های آن نامیدند که بابل نام دارد و بر ساحل نهرهای فرات در سرزمین عراق به 1 ساعت فاصله از شهر معروف جسر بابل، یعنی پل بابل، و رود نرس است که جامعه نرسی منسوب بدانجاست. در این دهکده، یعنی در بابل که بابل را دهکده مینامد یا میداند، در این دهکده چاهی بزرگ هست که به چاه دانیال پیامبر معروف است. به موجب حکایت خدای تعالی که این دهکده را بابل نام داده، 2 فرشته هاروت و ماروت، یعنی همون خرداد و امرداد ما شده است 2 فرشته که نامشان به قرآن هست، در همین دهکده. سال 12 پادشاهی زوتحماس پسر کمجهور پسر اداسته پسر رابریچ، هیچ یک از اینها نیستند در کارنامه ایران. پسر را، پسر ماسر، پسر یود، پسر منوچهر بر او غلبه یافت و بس از پس جنگ‌های بسیار او را شکست داد و کسانش بکشت و ویرانی‌های افراسیاب را آباد کرد. پس از کیخسرو پسر سیاوش پسر کیکاووس پادشاهی به لهراسپ پسر قنوح پسر کیمس پسر کیانسه پسر کیقباد شاه رسید که دیار آباد کرد و با رعیت رفتار نیکو داشت و با همه عدالت کرد. چند سال پس از پادشاهی لهراسپ بنی اسرائیل از او رنج‌ها دیدند، یعنی آن که اسرائیل را ویران کرد لهراسپ پادشاه ایران بود، نه نبوکدنصر پادشاه بابل. چند سال پس از پادشاهی لهراسپ بنی اسرائیل از او رنج‌ها دیدند که آنها را در شهرهای جهان پراکنده کرد. با آنها حکایت‌ها داشت که نقل آن به درازا می‌کشد. به سخن دیگر می‌خواهد به ما بگوید مسعودی آنکه اورشلیم را ویران و نیایشگاه سلیمان را در هم کوبید و یهودیان را به اسارت برد، لهراسپ پادشاه ایران بود، نه نبوکدنصر پادشاه ستمپیشه بابل. و این اسیران بنی اسرائیل را به مشرق برد و با زنی دینازاد از آنها ازدواج کرد که نام این زن دینازاد بود که موجب بازگشت بنی اسرائیل به بیت المقدس شد. پس انگیزه این که بنی اسرائیل به بیت المقدس بازگشتن زناشویی لهراسپ بود با یک زن یهودی به نام دینازاد. گویند دینازاد برای لهراسپ پسر گشتاسپ فرزند آورد و جز این صورتهای دیگر نیز گفتند. و اینکه همای نخستین شهبانوی ایران، نخستین بانوی ایرانی که بر کرسی پادشاهی نشست که در شاهنامه این را با هم خواهیم دید، حالا همای از طرف مادر از نژاد بنی اسرائیل بود. گویند مادر بهمن پسر اسفندیار از بنی اسرائیل از فرزندان طالوت شاه بود و همون بود که بختالنصر مرزبان عراق را سوی اسرائیل فرستاد و کار چنان شد که گفته ایم.
گویند وی به دوران پادشاهی خود باقی مانده اسرائیل را به بیت المقدس فرستاد و اقامتشان در بابل تا هنگام بازگشت به بیت المقدس 70 سال بود. و در این ایام کوروش ایرانی بود که در عراق از جانب بهمن پادشاهی یافت. یعنی بهمن پسر اسفندیار به کوروش پادشاهی عراق را داد، ولی یهودیان به دست لهراسپ آزاد شدند. چرا؟ چون با یک بانوی یهودی ازدواج کرد به نام دینازاد و یهودیان رفتن به اسرائیل. سپس کوروش پادشاهی یافت به فرمان بهمن پسر اسفندیار که برود در عراق پادشاهی کند. از جانب بهمن پادشاهی یافت و آن هنگام بهمن به بلخ بود. گویند مادر کوروش از بنی اسرائیل بود و دانیال اصغر دایی وی بود. این جناب حضرت دانیال نبی که در تورات آمده است دایی کوروش بود. شما نگاه کنید چگونه با خرد ما مردم ایران یغل دغل بازی کردن و نگاه کنید پدران بیچاره ما، واژه دیگری پیدا نکردم بگویم، اینها رو می نشستن می خواندن و باورشان می شد. چرا؟ چون یک تاریخ نویس مسلمان به نام مسعودی با نامی بزرگ تاریخ نوشته است برای آنها و چه لذت می بردن پدران ما هنگامی که می دانستن که کوروش یک پادشاهی بود که دانیال دایی او بود. مدت شاهی کوروش 33 سال بود. این گزارشی بود از مسعودی. طبری در تاریخ امم و ملوک گوشنی یکم رویه های 287 و 88 می نویسد به پندار بعضی گبران، یعنی گبران آماجش ایرانیان هست در ترشیان، به پندار بعضی گبران فریدون با کوشک دختر ایرج پسر خود بخفت. فریدون با دختر خود بخفت و دختری تولد یافت که نام وی فرکوشک شد و با فرکوشک بخفت. این جناب فریدون که ما داستانش رو گفتیم و خواهیم گفت، نخواست با دختر خودش بخفت، دارای دختری شد نام فرکوشک و با فرکوشک بخفت. کی می نویسد؟ طبری. و دختری آورد که نام او زوشک شد و با زوشک بخفت و دختری آمد که نام وی فرزوشک شد و با فرزوشک بخفت و دختری آمد که نام وی بیتک شد و با بیتک بخفت و دختری تولد یافت که نام وی ابرک شد و با ابرک بخفت و ایزک آمد و با ایزک بخفت. ویرک آمد و با ویرک بخفت و تشخرفاء و به قولی منشورخا آمد و با دختری که مسحرک یافت. همچنان نام های گوناگون نوشته است و بسیار شگفت‌انگیز که من نمیتوانم بخوانم. و منشورا خرب با مسحرک بخفت و منشور تولد یافت و با دختری که منشر اورک نام یافت و منشر اورک با مطرو اورک بخفت و منوشر تولد یافت. این داستان پادشاهان ایران این گونه است. گویند بختالنصر که به جنگ بنی اسرائیل رفت بخترشه نام داشت. او مردی از عجم بود. این جناب نبوکدنصر پادشاه ستم پیشه بابل هم ایرانی بود به گفته طبری و از فرزندان گودرز بود و بسیار مدت بزیست و عمرش از 300 سال بیشتر بود و در خدمت لهراس شاه پدر بشتاست بود و لهراس او را سوی شام به بیت المقدس فرستاد تا یهودان را از آنجا بیرون کند. یک بار دیگر پایورزی بر آن اندیشه‌ای که لهراس بود که رفت به بیت المقدس، رفت بیت المقدس را ویران کرد، اورشلیم را ویران کرد و یهودیان را به اسارت برد.
نبوکدنصر پادشاه بابل نبود، پادشاه ایران لهراست بود. او را سوی شام و بیت المقدس فرستاد تا یهودان را از آنجا بیرون کند. آنجا رفت و بازگشت و پس از لهراست در خدمت پسرش بشتاست بود. پس از او در خدمت بهمن بود و بهمن در شهر بلخ مقر داشت و همو بختالنصر را بفرمود تا به بیت المقدس برود و یهودان را بیرون کند و سبب آن بود که فرمانروای بیت المقدس بر فرستادگان بهمن تاخته بود و بعضی از آنها را کشته بود. و چون بهمن خبر یافت، بخترشه را خواست و وی را شاه بابل کرد و گفت تا آنجا رود و از آنجا به شام و بیت المقدس درآید و سوی یهودان رود و مردان را بکشد و زن و فرزند به اسیری گیرد. یعنی همه این کارها را پادشاهان ایرانی انجام داد و گفت هر که را خواهد از اشراف و سران برای همراهی خیش برگزیند. و وی از خاندان پادشاهی داریوش را که از فرزندان مادی پسر یافس پسر نوح بود برگزید. پس داریوش هم از نوادگان نوح بود و خواهرزاده بخترشه بود. و هم کوروش، اینجا نخستین بار نام کوروش به میان می آید، و هم کوروش کیکومان را برگزید که از فرزندان قیلم پسر سام بود. کوروش نوه سام بود. خزاندار اموال بهمن بود. با اخشویرش پسر کوروش، یعنی خشایارشا پسر کوروش است در این بنیاد. پسر جاماس که لقب عالم داشت با بهرام پسر کوروش پسر ویشتاس. سناخریب پسر داریوش بود. سناخریب پادشاه آشور پسر داریوش شاهنشاه ایران بود که نسب از نمرود پسر کوش پسر هام پسر نوح داشت. ببینید آشفتگی را. و چون بلتشست پسر پادشاهی یافت، کار وی آشفته شد. بهمن وقتی به مشرق رفت او را معزول کرد. به جای وی داریوش مادی را پادشاهی بابل و نواحی مجاور چون شام و جاهای دیگر داد و او را بلتشز نام گذاشت و او بلتشر را بکشت و 3 سال در بابل و ناحیه شام پادشاهی کرد و پس از آن بهمن وی را عزل کرد. کیرش قیلمی، کیرش یعنی همان کوروش، کیرش قیلمی را که از فرزندان قلیم پسر سام پسر نوح بود به جای وی نصب کرد. پس از آن یکی از خویشان بهمن به نام اخشورارش یعنی خشایار یا خشایارشا پسر کیرش پسر جاماس که لقب عاد داشت پادشاهی یافت. قوم بنی اسرائیل به سمت بیت المقدس بازگشتند و این کار در زمان کیرش حاکم بابل که از جانب بهمن منصوب شده بود. در بعضی اقوال گفته شده کوروش یا کیرش هرگز پادشاهی نکرده، بلکه از طرف کیقاووس و از طرف کیخسرو به حکومت خوزستان و آن نواحی که به بابل متصل شده گمارده شده است. ببینید همیهنانم که یورش فرهنگ سوز مسلمان بر نیابوم اهورایی ما با ما چه کرده است. ببینید چگونه میتوان باور داشت که بیمایه کسانی مانند این یاوه پردازان بر جای بزرگانی چون بزرگ مهر نشسته باشند. اینها برای ما تاریخ نوشتند. اینها خود را در افشدار فرهنگ ایران شناساندند. پیشینیانشان به فرمان عمر و به دست سعد ابی وقاص تنها در دانشگاه گندیشاپور 292 تالار بزرگ پر از نوشتارهای دانشیک را به آب آتش افکندند. های هزاران سال تاریخ و فرهنگ و آیین‌های جهان‌آرا و جشنساز ایرانی را از میان روفتند و این بیمایگان بوزین سرشت خامه به دست گرفتند تا با به هم آمیختن چند تا واژه پارسی و هزاران واژه سر و ته تازی برای یک ملت بزرگ، یک ملت 10,000 ساله تاریخ بنویسند.
این یاوه ها رو نوشتن و به نام تاریخ به خورد ما دادن. تاریخ قسم کوفی، تاریخ ایران و اسلام، از این یاوه ها. سخن بر سر این نیست که ما چرا کوروش رو نمیشناسیم. سخن بر سر این است که با چنین تاریخ نویسانی چگونه میتوانستیم نیاکان خود را بشناسیم. برویم به سراغ بندهایی از نامه رستم فرخزاد برادرش پیش از آغاز نبرد تازیان با ایرانیان. با این فراز، با این چند بیت از شاهنامه که برای شما میخوانم، گفتار امروز را به فرجام خواهیم برد و در نشست آینده سخن را با هم پی بگیریم. میخواهم نشان دهم که چه بلایی به سر باغ آمد. امید اینکه پسران و دختران خوب میهنم به خود آیند و نگذارند که مرواریدهای گرانبهای فرهنگشان بیش از این پایمال خوکها و آخوندها شوند. مرواریدهای گرانبهای فرهنگ خود را از زیر پای این خوکها و این آخوندها بیرون بکشید. گوشی نباشید برای دهان یاوه پردازی این گونه تاریخ نویسان. ببینیم که رستم فرخزاد چگونه زنهار میدهد ما را با نامه‌ای که به برادرش می‌نویسد. در هنگام یورش تازیان به ایران، یکی نامه سوی برادر به درد نوشت و سخنها همه یاد کرد که این خانه از پادشاهی تهی است، نه هنگام پیروزی و فرهی است. میهنانم این شیوایی سخن را با آنچه که خواندم از مسعودی و از طبری، همین دو را تنها با هم برابر بگذاریم. شیوه سخن پردازی طبری، شیوه سخن پردازی مسعودی با شیوه سخن پردازی فردوسی، هر سه ایرانی هستند. این کجا و آن کجا. یک بار دیگر فقط میخواهم هم در اون مایه سخن را ژرف بنگرید، هم شیوایی سخن. یکی نامه سوی برادر به درد نوشت و سخنها همه یاد کرد که این خانه از پادشاهی تهی است، نه هنگام پیروزی و فرهی است. چنین است و کاری بزرگ است پیش، همی سیر گردد دل از جان خویش. همه بودنی ها ببینم همی، وزو خاموشی برگزینم همی. بر ایرانیان زار و گریان شدم، ز ساسانیان نیز بریان شدم. دریغ آن سر و تاج و آن تخت و داد، دریغ آن بزرگی و فر و نژاد. از این پس شکست آید از تازیان، ستاره نگردد مگر بر زیان. که آمد به تنگ اندرون روزگار، نبیند مرا زین سپس شهریار. که من با سپاهی به سختی درم، برنج و غم و شوربختی درم. رهایی نیابم سرانجام از این، خوشا یاد نوشین ایران زمین. چو با تخت منبر برابر شود، همه نام بوبکر و عمر شود. تبه گردد این رنج های دراز، نشیبی دراز است پیش فراز. نشیبی 1400 ساله، نشیبی دراز است پیش فراز. آن فراز به روزگاری مردم ایران در پرتو آیین‌های جشنساز ایرانی با شکست در برابر تازیان، نشیبی دراز است پیش فراز. نه تخت و نه دیهیم بینی نه شهر، ز اختر همه تازیان راست بهر. بپوشند از ایشان گروهی سپاه، ز دیبان هند از بر سر کلاه.
نه تخت و نه تاج و نه زرین کفش، نه گوهر نه افسر نه بر سر درفش. برنجد یکی دیگری برخورد. هم امروز نگاه کنید آنچه که بر میهن ما میگذرد. برنجد یکی دیگری برخورد، به داد و به بخشش کسی ننگرد. ز پیمان بگردند و از راستی، گرامی شود کژی و کاستی. پیاده شود مردم رزم جوی، سوار آنکه لاف آرد و گفتگوی. کشاورز جنگی شود بی هنر، نژاد و بزرگی نیاید ببر. رباید همی این از آن از این، ز نفرین ندانند باز آفرین. یعنی بد و نیک، زشت و زیبا، شایست و ناشایست آنچنان به هم آمیختن، ز نفرین ندانند باز آفرین. شناخته شده نیست کدام نیک است کدام بد. نهانی بتر ز آشکارا شود، دل مردمان سنگ خارا شود. بداندیش گردد پدر بر پسر، پسر همچنین بر پدر چاریگر. شود بنده بی هنر شهریار، سیدعلی خامنه‌ای. شود بنده بی هنر شهریار. ببینید امروز کرم لجنخواری به نام سیدعلی خامنه‌ای بر جای کوروش نشسته است در سرزمین کوروش و کوروش ها. شود بنده بی هنر شهریار، نژاد و بزرگی نیاید بکار. به گیتی کسی را نماند وفا، روان و زبانها شود برجفا. ز ایران و از ترک و وستازیان، نژادی پدید آید اندر میان. نه دهگان نه ترک و نه تازی بود، سخنها به کردار بازی بود. همه گنج ها زیر دامن نهند، این همه اختلاس. همه گنج ها زیر دامن نهند، بمیرند و کشور به دشمن دهند. چنان فاش گردد غم و رنج و شور، که شادی به هنگام بهرام گور. نه جشن و نه رامش، نه گوهر نه کام، همه سوگواری در پی سوگواری. نه جشن و نه رامش، نه گوهر نه کام، به کوشش ز هر گونه سازند دام. ببخشید اینجا به گمانم همه چیز به هم ریخته است، من نتوانستم درست بخوانم. دنباله سخن رو بگذاریم برای نشست آینده. آنچه که من گرد آورده بودم در کامپیوتر من همه چیز به هم ریخت و من توان خواندن بیش از این رو ندارم و در حافظه هم ندارم که همه را از حفظ برای شما بخوانم. آنچه که از این گزارش یا پیشبینی رستم فرخزاد دانسته می شود این است که پس از پیروزی تازیان مسلمان بر ایران چه بر سر ملت ایران خواهد آمد و ما این رو امروز با گوشت و پوست و استخوانمان می‌بینیم و در میابیم. نیازی نیست بیش از این برویم بکاویم در قنمایه ها. امروز همه چیز پیش روی ماست. با نگاهی به آنچه که امروز در میهن ما میگذرد میتوانیم بفهمیم که در روزگار کوروش چه بودیم، چه شد که ما ایرانیان کوروش ها را از دست دادیم، چه شد که ما با فرهنگ خود بیگانه افتادیم. نه تاریخ خودمان را درست می‌دانیم، نه فرهنگ خودمان را آنگونه که باید بشناسیم. آنچه که هست همین است که امروز هست. یا باید ایرانمان را پس بگیریم، ایرانمان را، فرهنگمان را، آیین‌های جشن‌سازمان را، کوروشمان را، همه را یک جا پس بگیریم، یا اینکه همه با هم از میان خواهیم رفت. تا نشست دیگر همه شما فرزندان پاکسرشت میهن آهورایی را به خداوند جان و خرد میسپارم. کامتان شیرین، روزگارتان پیروزگر باد. بدرود. سپاس پدر عمر. تا داری وقت. بدرود.